بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله والصلاة والسلام على سیدنا رسول الله و علی آله و اصحابه و من والاه. اما بعد، دوستداران قرآن، خدمت شما عرض ادب و احترام دارم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. با برنامه آموزش نور از راه دور در خدمت شما ایزن هستم. تلاوت امروز به حول قوه الهی آیه 25 از سوره نحل خواهد بود. با هم گوش جانب سپاریم به تلاوت این آیه و بعد از تلاوت میپردازیم به احکام تجویدی این آیه. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. ليحملوا أوزارهم كاملة يوم القيامة ومن أوزار الذين يضلونهم بغير علم ألا ساء ما يزرون. بله، آیه 25 از سوره نحل. لیحملوا اوزارهم، مد جایز منفصل به مقدار 4 تا 5 حرکت جوازن مد میخواد. اوزارهم کامل، را استعلاست، میم ساکن بهش کاف اظهار شفوی. کاملتا یوم القیامت، تنوین بعدش یا ادغام با غنه، یوم القیامت و من اوزار الذین. اینجا باز دقت کنید روی یوم القیامت یک لای کوچیکی نوشته. این توقف کردن روی یوم القیامت درست نیست، معنی به هم میخوره، چون معنی متصله. لیحملوا اوزارهم کاملة یوم القیامت و من اوزار الذین یضلونهم بغیر علم. اینا به هم متصل هست، یعنی هم گناهان خودشون حمل میکنن و هم گناهان کسانی که سبب گمراهی اونها شده اند، که بدون علم و آگاهی اونها را گمراه کرده اند. پس این معنی به هم متصله. کاملتا یوم القیامت، تنوین بهش یا ادغام با غنه. القیامت، القیا، قاف از حروف استعلاست. و من اوزار الذین، نون ساکن بعدش همزه اظهار حلقی. اوزار الذین، را ترقیق هست. یضلونهم بغیر، یضلونهم بغیر، ضاد اینجا از حروف استعلاست، غلیظ تلفظ میشه. میم ساکن بعدش با اخفای شفوی. بغیر، بغیر، غین از حروف استعلاست و را ترقیق هست اینجا. بغیر علم، اینجا اگر توقف کردیم روی علم میگیم بغیر علم، مد طبیعی میشه. اگر عبور کردیم بغیر علم الاس، بغیر علم الا ساء ما یزرون، تنوین بهش همزه میشه اظهار حلقی. ساء، مد واجب متصل به مقدار 4 تا 5 حرکت وجوبا مد میخواد. یزرون، یزرون، را استعلاست. یزرون، مد عارض سکون به مقدار 2 یا 4 یا 6 حرکت بتونیم مد بدیم. اینم از احکام آیه 25 از سوره نحل. آیه 26 از سوره نحل بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. قد مكر الذين من قبلهم فأتى الله بنيانهم من القواعد فخروا عليهم السقف من فوقهم وأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون. بله، آیه 26 از سوره نحل. قد، قاف از حروف استعلاز غلیظ طرف میشه، دال قلقله میخواد. مکر الذین، را استعلاست. من قبلهم، نون ساکن بهش قاف اخفای حقیقی و قاف از حروف استعلاز غلیظ طرف میشه، با قلقله میخواد. من قبلهم فأتى الله، میم ساکن بهش فا اظهار شفوی. فأتى الله،
لفظ جلاله مفخم هست چون قبلش فتحه اومده. بنیانهم من القواعد، میم ساکنش میم ادغام شفوی. من القواعد الف لام قمری. فخر را مفخم هست استعلاس حکمش و خا هم از حروف استعلاست. علیهم السقف، سقف السقف الف لام شمسی است و قاف قلقله میخواد. من فوقهم و اتاهم العذاب. من فوقهم نون ساکن بهش فا اظهار معذرتون اخفای حقیقی، اخفای حقیقی. من فوقهم و میم ساکن بهش واو اظهار شفوی. اتاهم العذاب، العذاب الف لام قمری. من حیث نون ساکن بهش های جیمی اظهار حلقی. من حیث لا یشعرون، را مفخم هست یا حکمش استعلاس چون ضمه داره. لا یشعرون مد عارض سکون به مقدار 2 یا 4 یا 6 حرکت میتونیم مد بدیم. اینم از احکام آیه 26 از سوره نحل. آیه 27 از سوره نحل بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. ثم يوم القيامة يخزيهم ويقول أين شركائي الذين كنتم تشاقون فيهم قال الذين أوتوا العلم إن الخزي اليوم والسوء على الكافرين. بله آیه 27 از سوره نحل. ثم یوم القیامت میم تشدیددار 2 حرکت غنه میدیم. یخزیهم، یخزیهم یوم القیامت یخزیهم الف لام قمری است، قاف از حروف استعلاس و خا هم از حروف استعلاس. یخزیهم و میم ساکن بهش واو اظهار شفوی. این شرکائی الذین، شرکائی الذین را حکمش استعلاس و شرکائی الذین مد واجب متصل به مقدار 4 تا 5 حرکت جوازاً وجوباً معذرت میخوام به مقدار 4 تا 5 حرکت وجوباً مد میخواد. کنتم نون ساکن بهش تای 2 نقطه اخفای حقیقی. کنتم تشاقون میم ساکن بهش تای 2 نقطه اظهار شفوی. تشاقون دقت کنید اینجا روی تشاقون مد لازم کلمی مثقل، مد لازم کلمی مثقل. تشاقون مد لازم کلمی مثقل به مقدار 6 حرکت لازمه که مد داده بشه. تشاقون فیهم، اینجا اگر روی فیهم توقف کردیم مد طبیعی است، اگر عبور کردیم فیهم قال میم ساکن بهش قاف اظهار شفوی. قال الذین قاف از حروف استعلاس غلیظ تلفظ میشه، الف هم تابع قاف غلیظ تلفظ میشه. اوتوا العلم الف لام قمری. ان الخزي باز الف لام قمری است. ان الخزي اليوم والسوء على الكافرين. والسوء الف لام شمسی است. والسوء مد واجب متصل به مقدار 4 تا 5 حرکت وجوباً مد میخواد. على الكافرين الف لام قمری. کافرین را ترقیق است و میگیم على الكافرين، الکافرین مد عارض سکون به مقدار 2 یا 4 یا 6 حرکت میتونیم مد بدیم. این هم از احکام آیه 27 از سوره نحل. آیه 28 از سوره نحل بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. الذين تتوفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم فألقوا السلم ما كنا نعمل من سوء بلى إن الله عليم بما كنتم تعملون. بله آیه 28 از سوره نحل. الذين تتوفاهم
مد طبیعی است. الملائکه الف لام قمری، الملائکه مد واجب متصل به مقدار 4 تا 5 حرکت وجوباً مد میخواد. ظالمی ظالمی ضاد از حروف استعلاس غلیظ طرف میشه و الف هم تابع ضاد غلیظ. ظالمی انفسهم مد جایز منفصل به مقدار 4 تا 5 حرکت جوازاً مد میخواد. انفسهم نون ساکن به اخفای حقیقی. انفسهم اگر توقف کردیم مد طبیعی است، اگر عبور کردیم انفسهم فالقوا السلم، اینجا میم ساکن به اشفا اظهار شفوی. فالقوا السلم، السلم الف لام شمسی است. ما كنا نعمل من سوء نون ساکن به سین اظهار معذرتم اخفای حقیقی. من سوء اخفای حقیقی. سو مد واجب متصل به مقدار 4 تا 5 حرکت وجوباً مد میخواد. اینجا اگر توقف کردیم روی منسو میشه مد عارض سکون هم میشه. اگر عبور هم بکنیم اینجا باز حکم اقلاب هم داره، تنوین بعدش با میشه اقلاب یا قلب. بلا ان الله مد جایز منفصل به مقدار 4 تا 5 حرکت جوازاً مد میخواد. ان الله لفظ جلاله اینجا مفخم هست چون قبلش فتحه اومده و نون تشدید دارم 2 حرکت قول نمیدیم. علیم بما کنتم تعملون تنوین بعدش با اقلاب یا قلب هست. کنتم اخفای حقیقی، میم ساکن بهش تای 2 نقطه اظهار شفوی. تعملون مد عارض سکون به مقدار 2 یا 4 یا 6 حرکت میتونیم مد. این هم از احکام آیه 28 از سوره نحل. آیه 29 از سوره نحل بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم فادخلوا ابواب جهنم خالدین فیها فلبئس مثوى المتکبرین. بله آیه 29 از سوره نحل. فادخلوا فد دال اینجا قلقله میخواد. فادخلوا خا از حروف استعلاس. فادخلوا ابواب مد جایز منفصل به مقدار 4 تا 5 حرکت جوازاً مد میخواد. ابواب با اینجا قلقله میخواد چون ساکنه. ابواب جهنم نون تشدیددار 2 حرکت قول نمیدیم. خالدین خالدین خا از حروف استعلاس غلیظ طرف میشه الف هم تابع خا غلیظ. فیها مد طبیعی. فلبئس مثوى المتکبرین. المتکبرین الف لام قمری. المتکبرین را ترقیق است چون کسره داره. المتکبرین مد عارض سکون به مقدار 2 یا 4 یا 6 حرکت میتونیم مد بدیم. اینم از احکام آیه 29 از سوره نحل. آیه 30 بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم وقیل للذین اتقوا ماذا انزل ربكم قالوا خيرا للذين احسنوا في هذه الدنيا حسنه ولدار الاخره خير ولنعم دار المتقين. بله آیه 30 وقیل للذین اتقوا مد طبیعی سینا همه فقط قاف از حروف استعلاست. ماذا انزل ربكم مد جایز منفصل به مقدار 4 تا 5 حرکت جوازاً مد میخواد. انزل اخفای حقیقی نون ساکن به زای. ربکم را استعلاس حکمش اگر توقف کردیم ربکم مد طبیعی میشه. اگر عبور بکنیم میم ساکن بهش قاف اظهار شفوی. قالو قاف از حروف استعلاس غلیظ تلفظ میشه و الف هم تابع قاف غلیظ. ماذا انزل ربكم قالوا خيرا خا از حروف استعلاس. خیرا و را خیرا مد عوض از تنوین، مد عوض میگیم.
عوضی از تنوین، مد عوض به مقدار 2 حرکت باید کشتی. خیرا، نمیگیم خیرا، خیرا به مقدار 2 حرکت باید مد داده بشه. خیرا که مشخص بشه بعدش الفه. اگر عبور بکنیم دیگه مد عوض نیست، میگیم ماذا انزل ربكم قالوا خيرا للذين احسنوا، تنوین بعدش لام ادغام بدون غنه میشه. احسنوا فی هذه الدنیا، الف لام شمسی است. حسنه، اگر اینجا توقف بکنیم با سکون ها حسنه، اگر عبور بکنیم تنوین بعدش واو ادغام با غنه میشه. ولدار الاخرة خیر، خیر و ولدار الاخرة خیر، را اینجا حکمش اصطلاح چون زنبه داره. الاخره الف لام قمری و را هم باز حکمش اصطلاح چون فتحه داره. خیر اینجا اگر توقف بکنیم خیر میشه مد عارض للسکون خیر. اگر عبور بکنیم خیر ولنعم دار المتقین، تنوین بعدش واو میشه ادغام با غنه. دار المتقین، المتقین الف لام قمری، المتقین مد عارض للسکون به مقدار 2 یا 4 یا 6 حرکت میتونیم مد بدیم. اینم از احکام آیه 30 از سوره نحل. اما آیه 31 از سوره نحل، بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، جنات عدن يدخلونها تجري من تحتها الأنهار لهم فيها ما يشاءون كذلك يجزي الله المتقين. بله آیه 31 و با این تلاوت رسیدیم به پایان این برنامه. انشاءالله در برنامه آینده آیه 31 رو باز تلاوت خواهیم کرد و احکام تجویدی اون رو بیان خواهیم کرد. امید است این درس تا اینجا مورد توجه و استفاده شما عزیزان قرار گرفته باشه. تا دیدار دیگر و برنامه دیگر، الله یار و نگهدار همه شما عزیزان باد. خدا یار و نگهدارتون.